سلام دوستان، سلیمی هستم. این جلسه رو میخوایم راجع به انواع خطاهای برنامه‌نویسی تو پایتون با هم دیگه صحبت کنیم که خیلی هم مهمه. باید این دسته‌بندی رو بدونید و بدونید که چطور با هر کدوم از اونها در واقع باید مقابله کنید. عرضم به حضورتون 3 دسته اصلی خطا وجود داره توی پایتون. دسته اولش در واقع همون خطاهای نحوی یا سینتکس ارور هستش. من اینجا می نویسم، کامنتش میکنم، سینتکس ارور. دسته اول ما هست یا اون خطای نحوی. عرضم به حضورتون این نوع از خطاهایی که مثلا فرض کنید که شما دستوری رو با اون شکل گرامری که باید به کار ببرید دقیق به کار نبرده باشید. یعنی چی؟ مثلا من اینجا میام دستور پرینت می نویسم، میگم پرینت مثلا همون هلو ورد ساده، یه هلو ورد برام چاپ کنه، میزنم هلو ورد. حالا اینجا به فرض پرانتز رو فراموش کنم، قرار بدم. اگر این برنامه رو اجرا کنم، این برنامه در واقع متوقف میشه. یعنی زمانی که داره توسط پارسر پایتون پارس میشه، نگاه میکنه به شکل نحوی این دستور، میگه شکل نحوی این دستور درست نیست، سینتکس به درستی به کار نرفته و اینجا در واقع از ما چیکار میکنه؟ خطا میگیره. میگه این پرانتز که باز شده چیه؟ این نوشته was never closed، یعنی بسته نشده. پس همینجا جلو ما رو میگیره دیگه موقعی که اجرا میکنیم. حالا مثلا فرض کنید یه جایی شما مثلا حالا تو فصلهای بعدی مثلا دستور ایف رو میخونید یا مثلا دستورات فور رو میخونید، اینا باید بعدشون علامت کلون بیاد. اگر احیانا من فراموش کنم که علامت کلون رو قرار بدم، اینم از نظر پایتون یه سینتکس اروره. یعنی دقیقاً اون سینتکس رو ما رعایت نکردیم به درستی و به این شکل در واقع باش برخورد میشه. نوع دوم خطاها، من حالا این پرانتز رو میذارم که خطا رفع بشه، برنامه رو اجرا میکنم، همونطوری که میبینید هلو ورد چاپ شد، خطا رفع شد. نوع دوم خطاها در واقع ران تایم ارورز یا در واقع خطاهای زمان اجراست. من اینو براتون اینجا بنویسم. با حروف کوچیک مهم نیستش. ران تایم ارور. ران تایم ارور رو چه نوع خطاهایی؟ خطاهایی که در واقع زمان اجرا اتفاق میفته. یعنی برنامه داره اجرا میشه، ممکنه چندین خطش اجرا بشه، یهو به اون دستور که میرسه ما یه خطای ران تایم داشته باشیم. حالا این ران تایم چه نوع خطاییه؟ فرض کنید که مثلا یه برنامه نوشتیم که میخواد اطلاعاتی رو بره از داخل فایلی بخونه. خب برنامه اجرا میشه، خطوطش میرسه به اون خطی که قراره بره اطلاعات رو از فایل بخونه، میره توی اون مسیر، میبینه که فایل وجود نداره. این میشه یه خطای ران تایم ارور. برنامه یه خطا میده و از برنامه چی میشه؟ خارج میشه. یا مثلا فرض کنید که همین در رابطه با دیتابیس هم میتونه باشه. یعنی فرض کنید که شما اومدید اطلاعاتی رو میخواید داخل یه دیتابیس بنویسید یا اطلاعاتی رو از داخل یه دیتابیس یا اون بانک اطلاعاتی بخونید. به فرض حالا اون کانکشن استرینگ یا اون اطلاعات اصلی که باید بتونه بره به دیتابیس وصل بشه درست نیست و برنامه تو اون نقطه متوقف میشه. این هم یه ران تایم اروره. و یا مثلا فرض کنید که شما یه جایی مثلا فرض کنید که اومدید یه محاسبه رو انجام بدید. یه مثال ساده اینجا بنویسم. مثلا فرض کنید یه متغیری داریم ما به فرض به نام x، میگیم x مساویه با یه عددی مثلا 15 تقسیم بر 0. خب عدد تقسیم بر 0 توی ریاضی تعریف نشده است. این خودش یه ران تایم اروره، نمیتونه 15 رو تقسیم بر 0 کنه. من این رو حالا اینم باشه که بگیم آقا این خط اجرا شد، به این خط که رسید ما با یه ران تایم ارور مواجه شدیم. برنامه رو اجرا میکنم، ملاحظه بکنید.
خب هلو ورد رو چاپ کرد، یعنی این خط اجرا شد، ولی وقتی رسید به این خط دید عدد تقسیم بر 0 تعریف نشده است، یه خطا به ما داد، زیرو دیویژن ارور یا همون دیویژن بای زیرو. این یک ران تایم اروره، یعنی برنامه در حالت اجراست یهو به یه دستوری میرسه که در واقع خطای چی داریم؟ ران تایم ارور داریم. برنامه متوقف میشه و خارج میشه که خب این ران تایم ارور ها رو حالا توی پایتون پیشرفته راه مقابله باهاش یاد میگیریم. دو تا مشکل برای ما ایجاد میکنه. شما فکر کنید مثلا یه فرمی هست، دارید اطلاعاتی یه کارمندی رو دیتا انتری میکنید، نام خانوادگی، سنش، آدرسش، همون این اطلاعات رو داریم وارد میکنیم. موقعی که مثلا میان سنش رو وارد کنم، مثلا میزنم 27، یا دستم به یه حرفی میخوره، مثلا میشه 27 مثلا ام. وقتی که میاد این اطلاعات رو توی مثلا فرض کنید یه فایل یا مثلا توی دیتابیس ذخیره کنه، من اونجا گفتم که سن از نوع عددیه، ولی در حالی که مثلا فرض کنید که شما مثلا 25 ام که وارد کنید، خب 25 ام که از نوع عددی نیست. اینجا یه ران تایم ارور میده. دو تا مشکل ایجاد میکنه برامون. یکی این که از برنامه خارج میشه. خب من این همه دیتا انتری کردم، نام خانوادگی، آدرس، ایمیل، سن طرف، ممکن مثلا 30-40 تا فیلد وارد کرده باشه اون اپراتور و وقتی دکمه ذخیره یا سیو رو میزنه، یهو با یه ران تایم ارور مواجه میشیم و این اطلاعات اصلا توی دیتابیس ذخیره نمیشه. پس یک، از برنامه میاد بیرون. دو، پیغامی که در واقع به اون اپراتور میده، خب اون اپراتور دلیل نداره که یه برنامه نویس باشه، در واقع پیغامیه که نمیتونه ازش سر در بیاره. خب یعنی چی؟ چه اتفاق افتاد که این خطا رخ داد؟ بنابراین ممکنه که این خطا رو بارها و بارها تکرار کنه بدون اینکه متوجه بشه. این کلا ران تایم اروره که حالا گفتم توی پایتون پیشرفته یه فصل کلا راجع به ران تایم ارورها و راه مقابله باش که تحت عنوان اکسپشن هندلینگ خواهیم خوند. پس اینم نوع دوم خطاهای ما بود و نوع سوم خطاهای منطقی یا لاجیکال ارور هستش. من اینجا بنویسم براتون، کامنتش میکنم. لاجیکال errors. خطاهای منطقی چه نوع خطاهایی هستند؟ خطاهایی هستند که برنامه اجرا میشه، هیچ خطایی هم نمیده، پاسخ هم میده، یعنی جوابم داده میشه ولی اون جوابی که ما توقع داریم نیست. پس اینجا در واقع یه جایی منطق برنامه ما مشکل داره و ما باید در واقع بتونیم اون منطق برنامه رو اصلاح کنیم. یه مثال بزنم. مثلا فرض کنید که ما یه برنامه داریم می‌نویسیم که بیایم مساحت دایره رو حساب کنیم. خب مساحت دایره، من یه شعاع لازم دارم، حالا اون رو دیگه ورودی نمیگیرم، مثلا R یا همون ردیوس، مثلا اینو میدیم مقدارش رو 10، میگیم شعاع دایره‌مون 10 باشه. خب وقتی که میخوام من مساحت رو حساب کنم، میگم یه متغیر میگیرم، مثلا اریا، اسمشو میذارم اریا که مساحت دایره رو بزنم داخلش. بعد میگم یه فرمول رو می‌نویسم، میگم مثلا 2 ضرب در عدد پی که 3.14 هست ضرب در شعاع. اینو محاسبه میکنم و در انتها میام چیکار میکنم؟ پرینت میکنم اریا رو. خب پرینت کن اریا رو برام. خب من فقط اینو کامنت کنم چون ران تایم اروره اجازه نمیده برنامه‌مون اجرا بشه، کامنتش میکنم که از حالت اجرا خارج بشه. خب بریم ببینیم که این لاجیکال ارور ما یعنی چی، چه معنی داره. برنامه رو اجرا میکنم. خب توی خروجی به من یه عددی رو داد، 62/8. بعد که میام اینو حساب کتاب میکنم، چک میکنم، میبینم که نه، مساحت دایره‌ای که شعاعش 10 نباید این عدد بشه. چه اتفاق افتاده؟ وقتی که بررسی دوباره میکنم با دقت بیشتر، میبینم اینجا من اومدم مساحت دایره رو اشتباه نوشتم. این محیط دایره است، 2PR، 2 ضرب در عدد P ضرب در R. مساحت دایره عدد P ضرب در R ضرب در R، یعنی PR2.
یعنی عدد پی ضرب در آر ضرب در آر. این یه خطای چیه؟ لاجیکال ارور. پس دیدید برنامه اجرا شد، جوابم داد، ولی اون جوابی که من توقع داشتم نبود. خب اونجا دیگه باید بیایم برنامه رو چیکار کنیم؟ اصلاح کنیم، که حالا راه مقابله با لاجیکال ارور رو هم خدمتتون میگم. باید برنامه رو در واقع دیباگ کنیم یا تریسش کنیم اصطلاحاً، که توی ویدیوی بعدی در واقع دیباگ کردن رو بهتون آموزش خواهم داد که مخصوص چیه؟ لاجیکال ارور است. وقتی لاجیکال ارور داشتید چطوری باید متوجه بشید؟ باید بیاید خط به خط برنامه رو تریس کنید، ببینید این اشکال توی کدوم خط از برنامه اتفاق افتاده. خب من این برنامه رو اصلاحش بکنم. مساحت دایره PR2، یعنی عدد P ضرب در R ضرب در R، یا R به توان 2 فرقی نمیکنه. اینجوری باید می نوشتم، من اشتباهی نوشتم، مثلا 2PR. برای همین یک لاجیکال ارور یا خطای منطقی برام پیش اومده بود. الان برنامه رو اجرا میکنم. حالت قبلی در واقع شده بود 60 و خورده، الان شد چند؟ 314. آر 10 ضرب در 10 میشه 100. 100 ضرب در 3 ممیز 14 میشه 314. این میشه مساحت دایره ما. پس این هم میشه لاجیکال ارور. پس اینا رو خوب روش حساس باشید که دقیقاً انواع خطا رو بشناسید. حالا به مرور که داریم برنامه نویسی میکنیم، من هی اشاره میکنم، میگم مثلا این سینتکس اروره، این ران تایم اروره، این لاجیکال اروره، که کامل براتون جا بیفته. اینجا سعی کردم که دسته‌بندی کنم و از هر کدوم تقریبا یه مثالی رو با هم داشته باشید که تا یه حدودی باهاش آشنا بشید. بسیار تا جلسه بعد.